محاله بتونی از این شیرینی ترکی فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیر بگذری. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. میخوایم با هم یه شیرینی شاهانه و فوق‌العاده عالی آماده کنیم که پختش خیلی راحته. بریم که با هم درستش کنیم. برای این مقدار که خدمتتون عرض میکنم نیاز داریم به نصف عدد تخم مرغ. من از 2 تا تخم بلدرچین استفاده کردم که از لحاظ وزنی برابر هست با نصف عدد تخم مرغ. اگر خواستید موادتون رو 2 برابر کنید، تخم مرغ رو باید کامل استفاده کنید. 57 گرم شکر و نوک قاشق چایخوری وانیل رو اضافه میکنم به تخم مرغ ها و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنم. اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا به راحتی ویدیو رو ببینید. فقط در حد مخلوط شدن مواد رو هم میزنیم و بعد مابقی موادمون رو اضافه میکنیم. اصلا این شیرینی نیاز به همزن نداره و فقط در حد مخلوط شدن مواد کفایت میکنه. تخم مرغ و شکر رو که حدود 1 دقیقه با هم زدیم، بعد ماست پرچرب، بهتره که ماستتون آبدار نباشه، و روغن مایه و کره به دمای محیط رسیده رو بهش اضافه میکنیم. کره باید کاملا نرم باشه. من از کره حیوانی استفاده کردم. شما میتونید از مارگارین هم استفاده کنید، مانعی نداره. 50 گرم کره، 60 گرم ماست و 57 گرم روغن مایه استفاده کردم. این مواد رو هم فقط در حد مخلوط شدن با همدیگه ترکیب میکنیم تا به صورت یک دست در بیاد. پیشنهاد میکنم که حتما این شیرینی رو امتحان کنید. به هیچ عنوان شیرینی سختی نیست. علیرغم ظاهری که داره شاید خیلی‌ها تصور کنن که این شیرینی یه شیرینی خیلی سختیه، اما به هیچ عنوان اینطور نیست و وقت زیادی هم از شما نمیگیره، اما فوق‌العاده خوشمزه و لذیذه. بعد از اینکه موادمون با هم دیگه مخلوط شدن، یه قاشق چایخوری پودر هل، 20 گرم پودر نارگیل پرچرب و 45 گرم آرد سمولینا رو اضافه میکنیم و هم میزنیم تا همه موادمون به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو با 215 گرم آرد سفید و نوک قاشق چایخوری نمک مخلوط کردم و 3 بار الک کردم و بعد به موادم کم کم اضافه میکنم. اول یه مقدار با همزن دستی هم میزنم و بعد همزن رو کنار میذاریم و خمیرمون رو ورز میدیم. چند مدل باقلوای فوق‌العاده راحت رو با خمیرهای آماده آموزش دادم که در انتهای این ویدیو میتونید اون آموزش ها رو هم ببینید. امیدوارم که براتون مفید و جذاب باشه. من مواد رو کاملا با همدیگه مخلوط میکنم در حدی که یک خمیر لطیفی به دست بیاد. اگر در آخر احساس کردید که خمیرتون خیلی زیاد ترک داره و به راحتی نمیتونید صافش کنید، یک مقدار خیلی کم در حد 1-2 قاشق میتونید آرد سفید بهش اضافه کنید، اما زیاد این کار رو انجام ندید چون شیرینیتون خوش میشه. فقط در حدی که بتونید به راحتی با خمیرتون کار کنید. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. ببینید الان خمیر من آماده شده و زمانی که سطح روی اون رو صاف میکنم ترکی نداره. هر زمان به این مرحله رسید دیگه ورز دادن کافیه و میریم سراغ آماده کردن شیرینیمون. بدون استراحت هست خمیرش و فوق‌العاده سریع و راحت میتونید شیرینیتون رو آماده کنید. من از یک شونه که مخصوص این کار خریدم استفاده کردم. شما باید یک مقدار از خمیر رو بردارید، همونطور که میبینید بین 2 تا دست خمیر رو فشار بدید تا صاف بشه و تقریبا بدون ترک باشه و بعد روی شونه قرار بدید و خوب فشار بدید روی شونه تا طرح شونه روی خمیرتون بیفته و بعد مغز گردویی رو که داشتیم میریزیم روی این خمیر و به همین شکل که میبینید لبه های خمیر رو جمع میکنیم. من یه مقدار خیلی کم قاطی
مغز گردو که به صورت خرد شده و تقریبا درشت بود، یه مقدار خیلی کم هل و شکر هم اضافه کردم که اگر دوست داشته باشید میتونید حذفش کنید. خمیر رو آهسته از روی شونه بر می‌داریم. دو سر خمیر رو خیلی خوب فیکس می‌کنیم. حتما باید خوب فیکس بشه وگرنه موقع پخت باز میشه. یه عدد بادام رو روی خمیر شیرینیمون قرار میدیم و میذاریم داخل سینی یا ظرفی که میخواین داخل فر قرار بدین. کف ظرف رو یه مقدار چرب کنید، شیرینی‌ها رو بچینید داخلش. فرتون رو از قبل با دمای 170 درجه خوب گرم کرده باشید و بعد این شیرینی رو به مدت 40 دقیقه بپزید. توی این فاصله شهد شیرینی رو آماده میکنیم. 1.1 لیوان فرانسوی شکر، 1 لیوان آب، 1 حلقه کوچیک لیمو ترش تازه یا نصف قاشق غذاخوری آب لیمو. میریزیم داخل ظرف و روی حرارت ملایم قرار میدیم تا شکرمون خیلی خوب داخل آب حل بشه. بعد از اینکه شروع کرد به جوشیدن حدود 10 دقیقه اجازه بدید بجوشه تا یه مقدار شربتمون غلیظ بشه و در آخر یه مقدار خیلی کم اگر دوست داشتید میتونید بهش زعفرون اضافه کنید و یه قاشق غذاخوری گلاب میریزیم داخل ظرفمون و اون رو از روی حرارت بر میداریم تا سرد بشه. حدوداً 40 دقیقه که از پخت شیرینی گذشت، اگر فر گازی دارید 5 دقیقه آخر رو گریل بالا رو روشن کنید تا روی شیرینی هاتون هم رنگ بندازه و بعد شهدی که سرد شده رو به این شیرینی اضافه کنید. ببینید این شیرینی باید داخل شهد بمونه تا کاملاً شهد رو به خودش بکشه و جذبش بشه. من برای اینکه نمیخواستم خیلی زیاد شیرینیم شهد زیادی داشته باشه یه مقدار زودتر از داخل شهد خارج کردم، ولی اگر شما با این موضوع مشکلی ندارید باید بذارید کامل بمونه تا خوب این شهد رو به خورد شیرینی بده و بعد پودر پسته رو بریزید روی شیرینی و بعد هم آماده سرو هست. باز هم تاکید میکنم که این شیرینی فوق‌العاده رو از دست ندین که بی‌نظیره. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی‌نهایت سپاسگزارم. ویدیوهای جذابتر دیگه هم داخل کانال داریم که میتونید ببینید و استفاده کنید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.